با یک ویدیو دیگه از کانال دلتا میدیا در خدمت شما عزیزان هستیم. فیلم عروسی فوتبالیست مشهور کشورمون فرشاد احمدزاده، عشق تارلان پروانه. اگر علاقه من به دیدن این ویدیو و جزئیات بیشترش هستید، لطفاً از همینجا روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و زنگوله را فشار بدید تا زودتر از بقیه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. فرشاد احمدزاده مدافع و هافبک جوان پرسپولیسی کشورمونه که در روز 1 مهر 1371 در ارومیه متولد شده و در حال حاضر در باشگاه پرسپولیس با شماره 10 برای این تیم به صورت ثابت در ترکیب اصلی بازی میکنه. فرشاد احمدزاده چندی قبل در محفلی دوستانه خبر ازدواجش در آینده نزدیک و به دوستانش داده بود و گفته بود نامزد کرده. البته در اون مقطع مشخص نشد که نامزد هافبک ریزنقش پرسپولیس کی هستش، تا اینکه فیلم و عکسی از فرشاد احمدزاده با تارلان پروانه، بازیگر مشهور سینما و تلویزیون، در فضای مجازی منتشر شد. رابطه تارلان پروانه با فرشاد احمدزاده زمانی در فضای مجازی منتشر شد که کلیپی منتسب به فرشاد احمدزاده و تارلان پروانه شایع ازدواج و رابطه عاشقانه این دو نفر رو بر سر زبون‌ها انداخته بود. ویدیویی که فرشاد احمدزاده و تارلان پروانه هر دو با هم در حال پایین اومدن از پله‌های یک پاساژ بودند. این ویدیو حسابی بازار شایعات رو در فضای مجازی داغ کرد، به طوری که صحت و سقم این ویدیو توسط هیچ کدوم از اون دو نفر تایید نشد و هر دو بعد از اینکه این خبر و این ویدیو در فضای مجازی منتشر شد، کامنت‌های خودشون رو بستند. و تا اینکه خبر رسید که ساعتی پیش فرشاد احمدزاده با عشق جدیدش ازدواج کرد و ازدواجشون رو علنی کردند و فیلم عروسیشون هم در فضای مجازی منتشر شد و تارلان پروانه هم شکست عشقی خورد. فرشاد احمدزاده به عنوان فرزند دوم خانواده در شهر ارومیه به دنیا آمد. اصالتاً از سمت پدر کرد ماکو و از سمت مادری ترکه، اما خودش رو بیشتر یک کرد میدونه. تنها برادرش فرشید 2 سال ازش بزرگتره و تحصیل کرده رشته دامپزشکیه. فرشاد به دلیل علاقه‌ای که همه مردم ارومیه به والیبال دارند، در کوچه ها به والیبال مشغول بود و اصلا فوتبال بازی نمی کرد. به گفته خودش در نهایت از سال 83 وقتی 12 سالش بود به مدرسه فوتبال میره. سپس توسط تیم استعدادیابی در مسابقات مدارس به تیم ملی دعوت میشه. با این حال در اردوی نوجوانان تیم ملی خوب ظاهر نمیشه و خط میخوره. درخشش فرشاد در پارسه باعث شد او سال 91 نظر یحیی گل محمدی رو جلب کنه. به این ترتیب به عنوان سهمیه زیر 23 سال جذب پرسپولیس تهران شد. فرشاد احمدزاده تقریبا در تمامی مسابقات که محروم یا مصدوم نبوده به صورت ثابت برای پرسپولیس به میدان رفت. از این رو هواداران لقب پسر برانکو رو به دلیل علاقه این مربی به او دادند. فرشاد در 13 تیر 97 با قرارداد 1 ساله راهی تیم لهستان شد و در یک فصل حضورش در 25 بازی به میدان رفت و 1 گل نیز به ثمر رسوند. با این حال او 1 سال بعد دوباره به پرسپولیس بازگشت، اما هواداران به خاطر اینکه فصل قبل او تیم را تنها گذاشته بود جو بدی علیهش ایجاد کردند. در نهایت فرشاد در تاریخ 23 دی 98 به فولاد خوزستان رفت. جواد کاظمیان را همیشه دوست داشت و 2 سال هم با او همبازی شد. غیر از بازیکنی مثل علی کریمی و کریم باقری، همه پرسپولیسی ها را دوست داره. فرشاد احمدزاده اگر خسته نباشه و درس نداشته باشه و حوصله داشته باشه، خودش آشپزی میکنه و زرش گلو با مرغ و خورش قرمه سبزی رو خیلی خوب درست میکنه. اما فرشاد مدتی که رابطهش با تارلان پروانه، بازیگر مشهور سینما و تلویزیون، حسابی جنجال برانگیز شده بود، در نهایت در روز 14 مرداد 1400 با خانم دیگری ازدواج کرد و رسما به جرعه متأهلین پیوست. همچنین فرشاد احمدزاده در سال 96 در سریال محکومین در یک اپیزود کنار مرحوم علی انصاریان، بازیکن سابق پرسپولیس، نقش کوتاهی را هم ایفای نقش کرد.
فرشاد احمدزاده در یکی از مصاحبه‌هاش گفته تا جایی که بتونم بیرون غذا نمیخورم. وقتی خودم در رشته تحصیل میکنم که میدونم غذا تا چه اندازه روی بدن تاثیر داره، طبیعی مراقب خودم و خوراکم باشم. وقتی در فوتبال موقعیت مهمی رو از دست میدم، شب خوابم نمیبره و فقط از خودم سوال میکنم که چطور اون موقعیت تبدیل به گل نشد. اما روز گذشته جشن عروسی فرشاد احمدزاده، فوتبالیست مشهور کشورمون بود که در این شرایط سخت ظاهرا مهمونهای زیادی هم داشتن. فقط امیدواریم که سالم و سلامت باشند و هیچ مشکلی برای اعضای خانواده فرشاد احمدزاده و مهموناشون پیش نیاد. به هر جهت این روزها روزهایی هستش که باید فاصله اجتماعی و پروتکل‌های بهداشتی رو رعایت بکنیم و وقت مهمونی و عروسی و جشن و اینها نبود. و امیدواریم که این فوتبالیست مشهور کشورمون که انقدر به غذا خوردنش اهمیت میده، به فکر سلامتی خانوادهش و مهمونهاش هم باشه. اما دوستان عزیز، جالبه بدونید که فرشاد احمدزاده تنها دوست پسر ترلان پروانه نبوده و خانم ترلان پروانه تمام بازیکنان برجسته تیم ملی کشورمون رو نشونه گرفته بود و با هر کدومشون یه سر و سری هم داشته ظاهرن. ترلان پروانه با یکی از بهترین فوتبالیستای کشورمون یعنی سعید عزت‌اللهی هم قبل از فرشاد احمدزاده وارد رابطه شده بود، به طوری که در یکی از مصاحبه‌هایی که با سعید عزت‌اللهی در مورد رابطه‌اش با ترلان پروانه سوال کرده بودن، سعید عزت‌اللهی در پاسخ کوتاهی گفته بود مدت کوتاهی با ترلان پروانه رابطه داشتم ولی در حال حاضر این رابطه از بین رفته و دیگه برام مهم نیست و نخواهد بود. اما واکنش خانم پریسا ابوالحسنی، مادر ترلان پروانه که مدیر برنامه‌های دخترش ترلان هم هست، به رابطه دخترش با سعید عزت‌اللهی، خانم ابوالحسنی مادر ترلان پروانه در این مورد گفتن کسانی که ما رو میشناسن میدونن این حرفا در حد ما و شایسته خانوادمون نیست. خودمون و ترلان دارای وکیل هستیم. چون در این زمینه تخصص ندارم و مسئله بسیار حساسه، ممکن اقدام کنیم یا اینکه هیچ عکس العملی نشون ندیم. هیچ قضاوتی در مورد رابطه دخترم با سعید عزت‌اللهی نمی کنم و واقعا نمی دونم این شبکه ها چه نیت و چه هدفی از این کاراشون دارند. دوستان عزیز، لطفاً لینک این ویدیو رو در فیسبوک در گروه های ایرانیان مقیم کشورهای مختلف لطفاً شیر کنید و نظراتتون رو راجع به صحبت های مادر ترلان پروانه و همچنین ازدواج فرشاد احمدزاده و رابطه ترلان پروانه با فوتبالیستا در قسمت کامنت ها بنویسید و لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و حتما هم با فیلتر شکم وارد یوتیوب بشید و ویدیوهای جدید ما رو ببینید.